درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به آخرین قسمت از فصل سوم سریال شربت زغال‌عقده هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو حتما روشن کنید. نور سما میاد داخل اتاق کار و میگه من صدای مادرم رو شنیدم. چی داشتین راجع به مادر من میگفتین؟ ایشیل میگه داشتم میگفتم نذارین کسی دلتنگ پنبه خانومو گذشته بشه. مگه تو همینو نمیخوای؟ آوردن اسم پنبه خانوم مگه جرمه؟ نورسما میگه تو نمیتونی اسم مامان منو به زبون کثیفت بیاری. ایشیل میگه اگر انقدر کنجکاوی از پیشم جم نخور که از همه چیز خبر داشته باشی. این نفرتی که بهم داری تو شیفتگی مخفیه. فراز وقتی که میبینه به نورسما زنگ میزنه و جواب نمیده سوار ماشینش میشه و میره. نورسما میگه دیگه اسم مامان منو به زبون نمیاری و میره. ایشیل به کرای میگه دیدی کم مونده بود چی بشه؟ برای اولین و آخرین بار بهت هشدار میدم. روی مخم راه بری حسابتو میرسم. من اصلا آدم مناسبی برای این نیستم که باهاش در بیفتی. کرای معذرت خواهی میکنه و ایشیل میگه پولت رو میگیری و گم و گور میشی. مبادا دوباره بخوای شانست رو امتحان کنی. نورسما میره دنبال فراز و وقتی که میبینه نیست بهش زنگ میزنه. سوتاب و هالوک که از پیش مادر هالوک میان و سوتاب اعصابش خورده و میگه من اگر بمیرم با مادرت زندگی نمی کنم. اصلا قید ازدواج رو میزنم. آذرخش و عمر از تفریح میان و میبینن که سلماز خانوم با مهتخان دارن PS5 بازی میکنن. ذوالفقار وقتی میبینه کرایی نمیذاره که توی آشپزخونه باشه میاد به نیلای میگه این مرتیکه داره روی اعصابم راه میره. نمیذاره کار کنم. نیلای میگه وایسا من اینا رو میشونم سر جاشون. نورسما وقتی میبینه هرچی به فراز زنگ میزنه جواب نمیده بهش پیام میده که باز یه اتفاقی توی خونه افتاد و من اومدم پایین و دیدم که تو نیستی. من تو رو دوست دارم نمیخوام از دستت بدم. عبدالله خان به نیلای میگه مستاجر زودتر از آخر ماه عصب کشی میکنه و فردا میتونی واحدت رو ببینی. نیلای به همه پوز میده و میگه چشم حسود کور. فاتح و دوام عصبانی میشن و نورسما جریان این که ایشیل و کرای داشتن توی اتاق کار راجع به مادر صحبت میکردن و عنوان میکنه و ایشیل میگه عزیزم نمیخواستم آرامشتون رو به هم بزنم. یه کاری میکنین که مجبور بشم که توضیح بدم. به کرای گویزد کردم به یادگاری مادر نورسما دست نزنن و چیزی گم و گور نشه. نورسما به همه میگه به جای اینکه اینطوری به من نگاه کنین به این فکر کنین که زود مامانمون رو فروختین. آسوده سر میز شام به فراز میگه زنت رسما منو از خونه بیرون کرد. اون یه هیولاست. ایشیل منو صدا کرده بود که از دستش خلاص بشه. گوکان به فراز میگه فراز تا دیر نشده ازش جدا شو. ایشیل برای شام استیک سفارش داده ولی نورسما و مصطفی از غذاشون خوششون نمیاد و نورسما میگه کاش که میتونستی یه آش بپزی. عبدالله خان میگه مصطفی غذاهایی به این خوبی سر میزه. مصطفی میگه مامانم یه روز در سال اگر از این غذاها میپخت تو سرش داد میزدی که چرا غذا درست نکردی. حالا الان اینو میگی؟ ایشین میگه مشکلی نیست. هم اون غذاها رو آماده میکنیم هم این غذاها. هر کسی که هر چیزی دوست داره بخوره. عمر بهترین اتاق خونه‌شون رو تخصیص داده به اتاق بچه. نیلای به مادرش زنگ میزنه و قضیه خونه رو میگه و قرار میشه که فردا با هم برن خونه رو ببینن. دو تو اتاقشون سر فاتح ناراحتی میکنه که چرا عبدالله خان برای نیلای خونه خریده ولی خونه اونا رو ازشون گرفته و در حقشون بی‌انصافی شده و عدالت رعایت نشده. فاتح هم میگه باشه میرم صحبت میکنم با پدرم. نورسما به فراز زنگ میزنه و توضیح میده که داشتم میومدم و یه مشکلی پیش اومد. درکم کن فراز. فراز میگه دیگه خسته شدم انقدر در مورد این چیزا حرف زدیم. من همینقدر میتونستم تحمل کنم. نورسما یکم هم تو منو درک کن. اگر انقدر که میگی منو دوست داری بیا با هم زندگی کنیم. مصطفی داره با اسلحه کار میکنه که نیلای میاد توی اتاق و قایمش میکنه. نیلای سر جریان این که چرا مصطفی نمیاد فردا برن خونه رو ببینن و به بچهشون بی اهمیتی میکنه با مصطفی جر و بحثش میشه. بعد از رفتنش مصطفی اسلحه رو زیر تخت قایم میکنه. عبدالله خان و ایشیل دارن آماده میشن برای خواب و
ایشیل به عبدالله خان میگه همه چیز رو به خاطر تو تحمل میکنم وگرنه تحمل کارایی که نورسما با من کرد خیلی سخته. طاقت ندارم که ببینم ناراحتت میکنن. تو خط قرمز منی. ولی اگر من نبودم چطور میتونستی این بار رو روی دوشت تحمل کنی؟ عبدالله خان میگه تا زمانی که تو کنارم باشی دنیا هم بسوزه واسم مهم نیست. صبح مصطفی به نورسما میگه 2 آدم غمگین برای این خونه زیاده. دیگه هیچی مثل گذشته نمیشه. برو با شوهرت آشتی کن. نمیخوام اتفاقاتی که اینجا میفته رو ببینی. نورسما میگه چرا همچین حرفی زدی؟ مصطفی میگه چون هیچی ارزش زندگی نکردن رو نداره. با شوهرت آشتی کن و برو پیشش. سر میز صبحونه همه به نورسما میگن وضعیتت با شوهرت رو درست کن و باهاش آشتی کن. عمر صبح رفته رنگ خریده که اتاق بچه رو رنگ کنن و با آذرخش مشغول رنگ کردن میشن. موقع رفتن عبدالله خان مصطفی توی حیاط پرسه میزنه و میشنوه که ایشیل میگه میخوام یه ساعت جدید بخرم و لطفاً امروز برام پول بریز. عبدالله خان میگه توی گاو صندوق هست. هر چقدر میخوای بردار. مصطفی پیش خودش میگه مادر من رمز گاو صندوق رو نمیدونست. بعد این کثافت میخواد بره ساعت بخره. کورای لباس فرم میاره برای ذوالفقار رو ذوالفقار قبول نمیکنه که بپوشه و میاد توی پذیرایی و میگه حالا که همه خانمای خونه اینجا هستن میخوام یه چیزی رو بگم. اینا نمیذارن من توی آشپزخونه کار کنم و بهم میگن باید لباس فرم بپوشی. آبجین مگه قرار نبود من تحت نظر شما اینجا کار کنم؟ نورسما بهش میگه نمیخواد به حرف ایشیل گوش بدی. به حرف دستیارش که دیگه اصلا. نیلای بهش میگه بلند شو باید با هم دیگه بریم خونه رو ببینیم. وقتی نورسما و دعا با هم تنها میشن دعا سعی میکنه با نورسما صحبت کنه و بهش میگه ما قبلا خوب با هم صحبت میکردیم. این که من با ایشیل مشکل ندارم معناش این نیست که تو رو دوست نداشته باشم. نورسما میگه من یکم کنترلمو از دست دادم. تنها کسی رو که میترسم از دست بدم فرازه. دعا میگه یکم؟ خب ایشیل که مادرتون رو نکشته. براتون سخته، برای فاتح هم سخته. به نظرم تا دیر نشده به فراز زنگ بزن و سعی کن دلشو به دست بیاری. عمر و آذرخش از کار نقاشی برمیگردن توی پذیرایی و عمر میگه امروز سر کار نرفتم. چطور امشب برادرزاده هامو دعوت کنم؟ آذرخش میگه خیلی خوبه. سویلای غذاهای خوشمزه درست میکنه. سلماز خانم میگه مصطفی رو از طرف من دعوت کنین. اون اینطوری میاد. ایشیل از توی گاو صندوق همه پولا رو بر میداره و مصطفی از اتاقش میاد بیرون و میبینه که ایشیل از حیاط داره میپرسه که کورای کجاست. اونم میگه توی آشپزخونه است. ایشیل کورای رو صدا میکنه توی حیاط و بهش میگه اینو بگیر و دیگه منو تحت فشار نذار. مصطفی داره همه چی رو میبینه و کورای پاکت رو میذاره توی کتش. ایشیل میره به دعا میگه بیا امروز با همدیگه بریم آرایشگاه و به خودمون برسیم. دعا میگه خیلی خوب میشه چون که ما خونه مامانم اینا دعوتیم. داداش شومر همه برادرزاده هاش رو دعوت کرده. حتما میخواد شما رو یه وقت دیگه دعوت کنه. ایشیل میگه اشکالی نداره من ناراحت نمیشم. حتما به هر حال اونام کار دارن. نورسما برای عذرخواهی گل میخره و میره دفتر فراز و فراز باهاش سرسنگین برخورد میکنه و نمیخواد که منتظرش بشینه تا نهار بخورن. نورسما میگه فراز من خیلی دلتو شکستم. با من اینطوری نکن. میدونم که از دست من دلخوری. فراز میگه من از دست خودم دلخورم. وقتی بچه بودم ماهی داشتم. هیچ وقت از کم غذایی نمیمردن. بلکه انقدر بهشون غذا میدادم تا میمردن. تاریخ تکرار شده. نورسما با ناراحتی میاد بیرون و توی راهرو آسوده رو میبینه و بهش میگه یکم با هم صحبت کنیم. آسوده دعوتش میکنه به دفترش و نورسما میگه به خاطر این سوء تفاهماتی که پیش اومده عذرخواهی میکنم. آسوده میگه تو وقتی که میخوای عذرخواهی کنی هم مغروری. سوء تفاهمی نشده. تو به من بیادبی کردی. اصلا من برام مهم نیست که بین تو و ایشیل چی میگذره. اون زن منو دعوت کرد که قهوه بخوریم منم قبول کردم. باید از تو اجازه میگرفتم؟ نورسما میگه استغفرالله من وقتی دیدم راجع به من حرف میزنین نتونستم جلوی خودم رو بگیرم. ایشیل زن بدیه. آسوده میگه به من چه؟ بابات باید نگران این باشه که اون خوبه یا بده.
من فقط به فکر پسرم هستم. نورسما میگه بازم عذرخواهی میکنم. سعی میکنم رابطمو با فراز درست کنم. آسوده میگه به نظرم دیگه تلاش نکن. تو یه دختری هستی که عادت کردی طلاق بگیری. من فکر نمی کردم که به این زودی اینطوری بشه، ولی تو شانس خوشبختی با فراز رو نداری. چند ماه تلاش میکنی درست میشه، بازم به هم میخوره. دخترم تو یه آدم غمگینی هستی. فراز آدم بانشاتیه. بزرگترین تفاوت بین شما هم اینه. نورسما میگه من غمگین نیستم. فقط مادرم رو از دست دادم. آسوده میگه تو نمیتونی به خاطر اینکه ناراحتی اطرافیان تو اذیت کنی و فرازم اینو تحمل نمیکنه. نورسما از جاش بلند میشه و آسوده صداش میکنه و میگه ببین من به عنوان یه مادر تو رو نمیخوام. چون که آینده رو دارم میبینم. رابطتون یه اشتباه بزرگه. نورسما روی دوست داشتنش پافشاری میکنه و میذاره میره. سوتاب و ذوالفقار و نیلای میرن خونه رو میبینن و نیلای کلی ذوق میکنه. عمر به نورسما زنگ میزنه و اونو فرازو برای شام دعوت میکنه. دو توی آرایشگاه ناراحتی میکنه بابت این که برای نیلای خونه خریدن و اینو با ایشیل مطرح میکنه. ایشیل میگه یعنی تو به اون حسودی کردی؟ اون خونه مثل کلبه میمونه. ولی برای نیلای کافیه. تو یکم صبر داشته باش. فاتح تنها وارث عبدالله خانه. وضعیت مصطفی که مشخصه. نورسما هم فامیلی آسوده رو داره. همه چیز در آینده به فاتح میرسه. ولی تو یکم صبر کن و مثل تازه به دوران رسیده ها نباش. ایشیل توی دلش میگه تو را اگه الان بفرستم خیلی جلب توجه میکنم دعا جون. هر چیزی زمانی داره. هالوک مشکلش رو با کایهان در میون میذاره و کایهان میگه پس تو باید توی عمل انجام شده قرارشون بدی. سوتاپو بردار ببر عقد کن و بیار پیش مادرت. بعدم به سوتاپ بگو من مادرم رو دوست دارم. جفتشون با هم دعوا میکنن و به یه راه حلی میرسن. هالوک از این پیشنهاد کایهان خوشش میاد. فاتح میره دفتر پدرش رو راجع به خونه‌ای که برای نیلای خریدن صحبت میکنه و میگه دعا حق داره که ناراحت بشه. عبدالله خان میگه دعا هیچ حقی نداره چون که خونه‌ای که تو براش خریده بودی و وثیقه گذاشته. فاتح اگر نیلای از مصطفی جدا بشه اون بچه داغون میشه. من به فکر نوم هستم. یه کمی صبر کنین بذارین مشکلات حل بشه بعدن یه فکری میکنین. فاتح فراز رو توی راهرو میبینه و ازش میخواد که با هم یکم گپ بزنن. فاتح از فراز میخواد که در مورد نورسما یکم کوتاه بیاد و بهش میگه ما هممون زخمی هستیم و عشق ورزیدن و زیاد بلد نیستیم. به جز مادرمون کسی بهمون محبت نکرد. ولی نورسما به خاطر تو با همه دعوا کرد. هر دوشون اشک میریزن و فرازم از دوران کودکیش و اینکه تنها کسی که توی زندگیش اونو آدم حساب کرده بوده نورسما بوده و به اوج رسونده بوده و بعدم به زمینش زده بوده میگه و فاتح میگه ما امشب میخوایم بریم خونه عمومون. حتما نورسما بهت گفته. لطفاً بیا اونجا و همه چیز درست میشه. فرازم قبول میکنه. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. عمر زنگ میزنه به مصطفی و با ترفند اینکه سلماس خانم خواسته تو هم بیای دعوتش میکنه. مصطفی میره اسلحه رو توی یکی از اتاقای پایین قایم میکنه. کورایی رو که با باغبون داشته سر کله میزده رو صدا میکنه و میگه امروز ایشیل خانم یه پاکت بهت داد. اون چی بود؟ کورایی میگه نه قربان اشتباه دیدی. ایشیل خانم برای خرج خونه به من کارت میده. مصطفی میاد توی اتاقشون و اضطراب بهش دست میده و میگه اینا دارن چیکار میکنن؟ این زنه بهش پول داد. اگر من بگم کسی باور نمیکنه. نمیتونم با این افکار زندگی کنم. نورسما با ماشین میپیچه جلوی ماشین فراز و میگه باید با هم صحبت کنیم. من و تو مثل هم هستیم. با این تفاوت که من مادری رو که گاهی میگفتم کاش اصلا وجود نداشته باشه رو از دست دادم. فراز میگه تو با کی حرف زدی؟ فلش بک میخوره به این که فاتح به نورسما زنگ زده بوده و بهش گفته بوده که با فراز صحبت کرده و خواسته بوده که نورسما به قلبش نگاه کنه و برگرده پیش فراز. نورسما میگه فراز من از جنگیدن خسته شدم. اومدم پیش تو. فراز میگه به خاطر شام خونه عموت این کارو میکنی؟ نورسما میگه چه شامی چه عمویی فکر کردی که به خاطر اون این همه دارم تلاش میکنم؟ من حرفمو زدم.
هر کاری که دوست داری بکن و سوار ماشین میشه و میره. نیلای داره با پسرش حرف میزنه که مصطفی میاد و میترسه. مصطفی میگه باید بریم خونه عموم. سلماز خانم خواسته و نمیتونم که قبول نکنم. نیلای شروع میکنه به ناراحتی کردن که تو اصلاً منو بچه‌تو دوست نداشتی. مصطفی میگه چرا دوست داشتم. 5 دقیقه منو با بچم تنها بذار و نیلای قبول نمیکنه. مصطفی بچه رو بغل میکنه میاره دم پنجره و بهش میگه ازت معذرت میخوام. نتونستم بابای خوبی برات باشم. امیدوارم که هر چی تو این خونه اتفاق افتاد رو به یاد نیاری. خیلی دوست دارم. بچه رو میبوسه و میذاره توی رخت خوابش. آسوده به فراز میگه که امروز نورسما اومد و ازم معذرت خواهی کرد. ولی من بهش گفتم که اونو نمیخوام. به اندازه کافی اذیت شدم از ازدواجتون. دیگه منو قاطی ماجراهاتون نکنی. فراز به خاطر اینکه بیشتر صحبتهای مادرش رو نشنوه از جاش بلند میشه و میگه دارم میرم با دوستام گردش. عبدالله خان میاد یه پاکت بذاره توی گاف صندوق میبینه همه پولا خالی شده. یکم به فکر فرو میره. ایشیل وقتی که میبینه مصطفی آماده وایساده میگه تو هم میخوای بری؟ مصطفی میگه چرا مثل بچه‌های 5 ساله با من حرف میزنی؟ عبدالله خان میاد به ایشیل میگه ساعتو سفارش دادی؟ دیدم پولو برداشتی. ایشیل میگه آره عزیزم. مصطفی میگه از کرای ساعت خریدی؟ دیدم به کرای پول دادی. گفتم شاید از اون ساعت خریدی. ایشیل میگه عزیزم اون که رایگان کار نمیکنه. باید بهش حقوق بدیم. آذرخش برای شام مهمونا کلی تدارک دیده. عبدالله خان از میزی که ایشیل چیده تشکر میکنه و ایشیل میگه شاید گهگاهی پیش خودم میگم کاش خودمون تنها بودیم. ولی منم درک میکنم که شرایط زندگی تو چیه و با دونستن اون باهات اومدم. اصلاً هم اعتراض نمیکنم. بذار راجب پولم توضیح بدم. عبدالله خان میگه من انتظار ندارم که بخوای راجب پول توضیح بدی ولی از این تعجب کردم که $100,000 برای پیش پرداخت یه ساعت نرماله به نظرت؟ مبلغ زیادی نیست؟ ایشیل میگه عشقم نصفشو به ساعت دادم با نصف بقیه‌شم از طلا فروشی یه چیزایی سفارش دادم. ولی اگر مشکلی هست فوراً برگشت بزنم. عبدالله خان میگه نه عزیزم هر کاری دوست داری بکن. به خاطر حرفای مصطفی ناراحت نشو. ایشیل میگه نه عزیزم این چه حرفیه؟ قرار نیست که از دست مصطفی بخوام دلخور بشم. کاش که زودتر خوب بشه ولی انگار که شکاکتر شده. حس میکنم توی ذهنش خیال بافی میکنه و بعدم باور میکنه. توی مهمونی سلماز خانم یکم با مصطفی صحبت میکنه و سعی میکنه که اون از افسردگی درش بیاره. آذرخش از نورسما میپرسه فراز چرا نیومد و نورسما میگه یکم کار داشت. نیلای میگه آبجی آخه اون چه کاری میتونه داشته باشه؟ دارین جدا میشین؟ این یکی رم فراری دادی؟ سوتاب مست کرده و در غم از دست دادن هالوک داره میخونه که هالوک میاد خونش و یه انگشتر نشون براش خریده و میگه با من ازدواج کن. مادرم هم راضی میکنم. سوتاب میگه اینجوری خشک خالی که نمیشه. من حسرت خواستگاری دارم. باید بیای من از آقا عبدالله اینا خواستگاری کنی. سر شام مهمونی همه دارن شام میخورن که زنگ در زده میشه و فراز میاد و میگه ببخشی که دیر کردم. نورسما خیلی خوشحال میشه و براش ظرف غذا میذارن. ایشیل بعد از شام به عبدالله خان میگه عزیزم چطوری جشن سلام تابستون بگیریم؟ ما که نتونستیم عروسی بگیریم. یه سری از دوستامم میخوان بیان برای تبریک گفتن. عبدالله خان اولش راضی نمیشه ولی بعد قبول میکنه. ایشیل میگه فردا شب یه مهمونی خانوادگی بگیریم. گوکان و آسوده راجب نورسما و فراز دارن صحبت میکنن و گوکان میگه حتما فراز طلاقش میده. آسوده میگه اون همیشه یه چیزایی میگه با کارایی که میگه متفاوته. باور کن الانم پیش نورسماست. خانواده اونال از مهمونی میان بیرون و فاتح میگه خب حالا چیکار کنیم؟ نورسما میگه ما میریم خونه خودمون. تو ماشین فاتح مصطفی یاد زمانی میفته که پدرشون رفته بود مأموریت و مادرشون اونا رو برده بود شهر بازی. فاتح میگه پس اگر اون روز بهترین روز زندگی برادرم بوده امشب ما هم میریم شهر بازی. توی شهر بازی مصطفی یاد خاطرات خودش و برادرش و خواهرش میفته. بعدم توی یکی از بازی‌ها کار کردن با اسلحه رو یاد میگیره و تمام بادکنک‌ها رو میترکونه. نورسما و فراز به خونه‌شون میرن و تو اتاق خوابشون وارد معاشقه میشن.
مصطفی وقتی که میان خونه از برادرش تشکر میکنه و میگه حقت رو حلالم کن. فاتح نگران میشه و مصطفی میبوستش و میگه بیخیال تو باشی برام کافیه. عمر و آذرخش موقع خواب راجع به اسم بچهشون صحبت میکنن و به توافق نمیرسن و قرار میشه فردا قرعه کشی کنن. صبح فراز انگشتری که آسوده بهش داده بوده رو دست نورسما میکنه و میگه اینو روز تولدم مامانم بهم داد که دست تو کنم و یادگاری خانوادگیه. نورسما میگه برای من این انگشتر یا انگشتر اولی که برام گرفتی یا این برگی که دور دستم میپیچم هر کدوم که تو پسند کرده باشی کافیه. مثل روز اولی که تو اومدی توی قلبم. فلشبک میخوره به دورانی که تازه با هم آشنا شده بودن و فراز با پسر نقاش فوتبال بازی کرد. فراز میگه اون روز عاشقم شدی؟ نورسما میگه من اون روز دیدم که تو چقدر دل زیبایی داری. بقیهش مهم نیست. عبدالله خان سر میز صبحونه متوجه میشه که نورسما و شوهرش با هم آشتی کردن و فاتح هم دیشب همه رو برده شهر بازی. ایشیل میگه روزای خوشمون داره شروع میشه. عزیزم میخوای تو بگو. عبدالله خان میگه ایشیل برای شب میخواد یه مهمونی بگیره. ایشیل میگه آره مهمونی سلام به تابستونه برای خوشبختیمون. یه بهانه‌ای باشه برای مهمونی دادن. یکم شاد بشیم و انرژی منفی رو از خودمون دور کنیم. همه لباسای سفید بپوشیم و تم شب سفید باشه. نورسما و فراز میان سر میز صبحونه و آسوده غافلگیر میشه و به گوکان میگه ما زودتر بریم سر کار. نورسما میگه من و فراز مشکلمون رو حل کردیم و من امروز میرم وسایلم و میارم و برمیگردم اینجا. آسوده میگه هر طور که مایلی. فراز میگه مامان جان به خاطر اینکه میخوایم تو خونه تو زندگی کنیم نورسما گفت. آسوده میگه برای من فرقی نداره ولی حواستون باشه که دیگه هی رفت و برگشت نداشته باشین. ایشیل به آذرخش زنگ میزنه و جریان مهمونی سلام تابستونشون رو میگه. آذرخش به عمر میگه داداشت میخواد مهمونی سلام تابستون بگیره. سلماز خانم میگه عمر جان به زودی داداشت با ما مشروبم میخوره. ایشیل به کرای میگه مصطفی رو ما حساس شده. تو بعد از مهمونی برو یه مدت ناپدید شو. یه دفعه میبینه مصطفی از اون بالا داره نگاهشون میکنه و میگه دیوونه داره ما رو نگاه میکنه. کاری که بهت گفتم و بکن. نیلای قرصای مصطفی رو میاره و میگه امشب مهمونی ایشیله قراره همه سفید بپوشن. من میرم خرید کنم و برای تو هم میخرم. نورسما میاد وسایلش رو برداره و ایشیل بهش تبریک میگه بابت اینکه رفته به زندگیش برسه و میگه بعد از این یخهای بینمون آب میشه. نورسما میگه نه آب نمیشه. اگر به خاطر تو کسی توی این خونه اذیت بشه میام این خونه رو روی سرت خراب میکنم. ایشیل میگه نه عزیزم تو این خونه همه رو اذیت میکردی. الان کیف همه کوکه. امشبم مهمونی داریم. دوست دارم بیای. هرچند که تو دوست نداری بیای ولی خواستم بگم. نورسما میگه نه میام. چرا که نه اینجا خونه منه. ایشیل میگه باشه پس لباس سفید بپوش بیا. خانواده عمر دارن قرعه کشی میکنن و همشون اسم کمال که آذرخش دوست داشته رو مینویسن و اسم بچه کمال میشه. ایشیل به کرای میگه مراقب اینجا باش من میخوام برم آرایشگاه. کرای میخواد صحبت کنه که ایشیل میگه زیاد صحبت کردیم. دیگه تو خونه صحبت نمی کنیم. نیلای و سوتاب اومدن لباس سفید بخرن و سوتاب میگه یعنی چی که همه دارن کفن میپوشن؟ نیلای میگه ایشیل خواسته این حرفا چیه مامان؟ آسوده با برادرش صحبت میکنه و اونم میگه به زودی میام پیشتون. ایشیل آماده شده و از عبدالله خان بابت این مهمونی تشکر میکنه و میره به استقبال مهمونا. همه مهمونا اومدن و مصطفی از بالا داره نگاه میکنه و میگه ببین خونه و خانوادم به چه روزی افتادن. استخونای مادرم توی قبرش میلرزن. نگران نباش مامان جون. امشب به هم میرسیم. بعدم دچار اضطراب میشه و نیلای میاد بهش میگه همه آماده شدن. تو چرا لباستو نپوشیدی؟ توی پارتی شرکت نمی کنی؟ میدونی که باید لباس سفید بپوشی. مصطفی میگه اسرائیل لباس سفید تنش نمیکنه. نیلای میگه حرفای دیوانه‌وار نزن. هر چی میخوای بپوش یکم سری باش. ایشیل دوستش رو راهنمایی میکنه به سمت دستشویی و کرای باز میاد گیر میده که باید صحبت کنیم و من از اینجا نمیرم. وقتی گفتی زنه رو بکشم خوب بود؟ ایشیل میگه پولتو که گرفتی.
دیوونه خونه بهمون گیر داده. منتظر صبح نباش. همین الان گم شو برو. مصطفی توی اتاق بچه‌س و صحبتاشون رو میشنوه. بچه رو میذاره توی تختش و آرومش میکنه. نیلای وقتی میبینه مصطفی نیست میره دنبالش بگرده و مصطفی هم میره به سراغ اسلحه. وقتی که داره فشنگا رو پر میکنه نیلای میاد میبینتش و میخواد جلوی مصطفی رو بگیره، ولی مصطفی نیلای رو پرت میکنه روی زمین و درم روش قفل میکنه و میره به سمت پایین. نیلای سعی میکنه در رو باز کنه. وقتی که میبینه نمیتونه میاد توی بالکن و میگه کمک کنین، مصطفی اسلحه داره. کسی صداشو نمیشنوه و از نرده آویزون میشه و میفته پایین. مصطفی بی توجه به افتادن نیلای به راهش ادامه میده. میاد توی مهمونی و یه تیر هوایی میزنه. میگه کسی تکون نخوره. همه مشوش میشن و سوتاب متوجه نیلای میشه. مصطفی دومین تیر رو به کرای میزنه. فاتح میخواد آرومش کنه و مصطفی میگه مگه نگفتم تکون نخوری. سومین تیر رو به ایشیل میزنه. فاتح میپره جلوی مصطفی که جلوشو بگیره و عمر و متخانم میان جلو. چهارمین تیر شلیک میشه به فاتح. دعا میاد بالا سر فاتح و مصطفی داد میزنه که برین عقب مرتی که احمق. به عموش میگه میتونستی از مادرم محافظت کنی، تو هم مقصری. عمر خواهش میکنه که اسلحه رو بیاره پایین و مصطفی میگه خیلی دیگه دیره. برای همه چیز دیره. همتون زندگیم رو نابود کردین. همتون نظاره‌گر بودین. وقتی اینا مادرم رو کشتن شماها کجا بودین؟ سکوت کردین. آذرخش دچار خونریزی میشه و پنجمین تیر هوایی زده میشه. متخان میگه بابا کیسه آبش پاره شده. مصطفی به پدرش میگه به من نگو پسرم. همش تقصیر توه. حالا با هم یه بازی میکنیم. مثل وقتی که بچه بودم گلیا پوچ بازی میکردیم. اسلحه رو به نوبت میذاره روی سر خودش و پدرش و هی این کار رو تکرار میکنه. بعدم اسلحه رو میذاره روی سر عبدالله خان و عبدالله خان چشماشو میبنده و صدای شلیک میاد. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک کنین و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. فصل بعدی سریال به احتمال زیاد 2 تا 3 ماه دیگه پخش میشه. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.